वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा مامانمو ول کنین مامان. ای خانوم اینو بهش بفهمون وگرنه به جرم همکاری با مجرم اینو هم بازداشت میکنم. چیه مجرم را انداختی؟ عمه مگه چی کار کرده؟ قتل کرده. مامان این چی داری میگه؟ این واقعیت نداره. اینی یه لحظه کیو به قتل رسونده؟ پسری به اسم ویکی. مامان عمه نمیتونه این کارو بکنه. من عمه رو خیلی خوب میشناسم، اون همچین کاری نمیکنه. تو دادگاه همه چی مشخص میشه. ببرینش. نه من نمیذارم مامانمو ببری. اینی خودتو کنترل کن. یه لحظه به من نگاه کن. عمه صبر کن. عمه جان شما واقعا این کارو کردی؟ من ویکی رو نکشتم. آره من اونجا رفته بودم. مامان شما چی دارین میگین؟ شنیدی؟ نصف جرمشو که همینجا اعتراف کرد. بقیه‌اش هم تو کلانتری ازش اعتراف میگیرم. ببرینش. چطوری میتونین مامانمو ببرین؟ من نمیذارم ببرینش. نه من نمیذارم مامانمو ببرین. ببین خانوم این کار ماست. تو کارمون مشکل ایجاد نکنین وگرنه اینی نه مامان نه اینی صبر کن خودتو کنترل کن. نه مامان نه مامان تو رو خدا نه مامان نه. اینی آروم باش. من نمیذارم چیزی تو بشه عمه. آروم باش اینی عمه چیزیش نمیشه. بهت قول میدم از اونجا میاریمش بیرون. مطمئن باش. به من نگاه کن. متوجه چی میگم؟ ببین مطمئن باش برش میگردونیم خونه. بهت قول میدم. نگران نباش چیزیش نمیشه. با هم درستش میکنیم. سلام بابا بزرگ. علیک سلام. چطوری پسرم؟ من خوبم. شما بگین حالتون چطوره؟ مگه من چم بود؟ من خوبم. چی شده؟ ولی بابا بزرگ شما سر صبحی حالتون بد بود و الان دارین میگین. اون یه تب خفیف بود و تموم شد پسرم. دائمی که نبود. تو بگو روزت چطور گذشت؟ روزم خیلی خوب گذشت. رفتی دفتر یا؟ بابا بزرگ چی میگین؟ معلومه که رفتم اونجا. نکنه اونو دیدی؟ بابا بزرگ دارین مسخره میکنی؟ نه مسخره نمی کنم، دارم سوال میکنم. بگین ببینم شما چطوری فهمیدین؟ بابا جان قیافت داره داد میزنه. آره دیدمش. کی منو بهش معرفی میکنی؟ یکم صبر کنی. من که هنوز چیزی بهش نگفتم. خب کی بهش میگی؟ نمیدونم وقتی اونو میبینم انگار زبونم قفل میشه بابا بزرگ. شما هم که آبروی بابا بزرگتون رو میبرید. راستی شما عاشق شده بودین؟ آره پسرم عاشق مامان بزرگت. عشق اول و آخر من مامان بزرگت بود. واقعا؟ شما چجوری به مامان بزرگ ابراز کردین؟ کار خاصی نداشت. رفتم پیش مامان بزرگت و گفتم که دوستش دارم. همین. بعدش چی؟ بعدش چی؟ لبخند زد و قبول کرد. بعدش چی شد؟ هیچی. مثل الان که نبود. به مادرم گفتم، اونم رفت خواستگاری و بله رو گرفت و ازدواج کردیم. تمام. خوش به حالتون بابا بزرگ. خیلی راحت عشقتون رو به دست آوردین. آره پسرم. عاشق شدن آسونه ولی عاشق موندن خیلی سخته. مرد فقط اسمشو به زن نمیده بلکه باید همه عمر تکیه‌گاهش باشه. میدونی زن تو چشمای مردش خودشو میبینه، دنیا رو میبینه. اگه واقعا اعتماد کنه که عاشقش هستی
میبینی که برات چه ها میکنه. ذات زن اونقدر لطیف و نرمه که با عشق و محبت اگر براش کاری بکنی همه کار برات میکنه. حالا فهمیدی؟ بله بله بابا بزرگ، فهمیدم. پس هرچه زودتر اونو بیار اینجا. این خونه و این پدر بزرگت بهش خیلی نیاز دارن ها؟ خب دیگه شبت بخیر پسرم. بشین. بذار برای تاب بیارم. بیا اینو بخور لطفا. حسنا مامانمو پلیسا بردن. نمیدونم با مامان چه رفتاری میکنن. هیچ اتفاقی نمیافته. تو چطور میتونی اینو بگی؟ مگه ندیدی و پلیس چطوری حرف میزن؟ اونا نمیتونن کاری بکنن. مامان متهم به قتله. تو اینو میفهمی؟ قتل. مامان به خاطر من ویکی رو کشته. اینا همش تقصیر منه. من نمیفهمم چی کار کنم. اینی چرا اینطوری فکر میکنی؟ حسنا مامان به خاطر من زندانی شده. حسنا من چطور خودمو ببخشم؟ اینی آروم باش. چرا گریه میکنی؟ ما باید فکر کنیم که چطوری از اونجا بیاریمش بیرون. حسنا یه کاری کن لطفاً. به علی زنگ بزن. همین یه راه حل داری. به علی زنگ بزن، فقط اون میتونه. اما اینی اما اگر نداریم تو فقط بهش زنگ بزن. اون میتونه ما رو از این دردسر بیرون بیاره. ما نمیتونیم کلانتری بریم چون اونجا هیچکی به حرفمون گوش نمیده. بهش زنگ بزن. باشه مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. چی شد؟ گوشیش خاموشه. حالا چی کار کنیم حسنا؟ اینی به من نگاه کن. من نمیذارم همه چیزیش بشه. بهم اعتماد کن. قول به این بزرگی دادی، ولی چی کار میتونی بکنی حسنا؟ عمه متهم به قتله. پلیس اونو به راحتی آزاد نمی کنن. آب بخور. بسه دیگه، آروم باش. بیا بازم بخور. صبح بخیر بابا بزرگ. صبح بخیر عزیزم. کجا بودی؟ رفتم لباسم عوض کردم و اومدم. آفرین. بگیم ببینم برنامه امروز چیه؟ هیچی پسرم، قراره به یه جلسه برم که فعلا هم وقت دارم. جلسه؟ خیلی خوب، پس منم باهاتون میام. نخیر پسرم، گفتم وقت دارم. تو یه کاری کن، برو به کلانتری. کلانتری؟ برای چی؟ اونجا یه سری پرونده هست که باید بیاری. من با جناب سروان هماهنگ کردم. اونه که راننده هم میتونه بیاره. پس من با شما میام. بهت گفتم که تا جلسه وقت هست. اینطور خونه نشینی که فایده ای نداره برای تو.
عزیزم برو بیرون، با مردم رفت و آمد کن، ارتباطتو قوی کن. بعد من تو باید این کارا رو پیش ببری. تو پسر بزرگ این خونه ای. بابا بزرگ، شما همیشه از این حرفا میزنی. شما رو حرفتون رو بزنی. نیازی نیست انقدر با احساسات من بازی بکنین. برای اینکه یه وکیل خوب کنترل احساسات دیگران رو خیلی خوب بلده. اینم یاد بگیر. دارم یاد میگیرم دیگه. من با شما میام. نه بی عزیزم. بله بفرمایید. ما میخوایم عممو ببینیم. اجازه ملاقات نداره. چرا؟ ببینی خانم، اون متهم به قتله. برای ملاقات با اون باید حکم دادگاه داشته باشین. اجازه نامه؟ اون از کجا باید بیاریم؟ همه چیزو که من نباید بهتون بگم. برید با وکیل بیایید. وکیل؟ ببینین آقای پلیس، وکیل هم میاریم. فعلا بذارین مامانمو ببینم. وقتی که با وکیل اومدین اون وقت اجازه میدم. شما نمیتونین با ما همچین کاری کنین. آی خانم زیاد حرف نزن. اگه یک کلمه دیگه بگی تو رو هم میندازم تو زندان. این به حرف ما گوش نمیده. لطفاً دیگه گریه نکن. حالا چی کار کنیم؟ من به علی زنگ میزنم. هیچی نشد. گوشی رو قطع کرد. چرا حسنا داره به علی زنگ میزنه؟ حتما یه مشکلی رو میخواد بهونه کنه، علی رو سمت خودش بکشه. نه، من نباید بذارم علی نزدیک حسنا بره. علی فقط مال منه و من نمیذارم حسنا ازم بگیرتش. میدونی که من نگرانم حسنا، ازش خبری ندارم. باید دنبال حسنا بگردم. حسنا مسئولیتش با منه. من نمیتونم تنهاش بذارم. آخه تو چی میخوای از من؟ که من حسنا رو تنها بذارم؟ من نمیدونم که حسنا کجاست، تو چه وضعیه. اگه اون بلای سر خودش بیاره چی؟ اولا این که دارم میرم شرکت، دوما اگرم برم دنبال حسنا به تو هیچ ربطی نداره. الو الو تمنا. تو؟ آره
واسه این از شماره جدید بهت زنگ زدم چون میدونستم که گوشیمو جواب نمیدی. بهت گفتم دیگه هیچ حرفی باهات ندارم. باشه، این خطم بلاکش کن. فکر میکنی بیلو نمیتونه خط جدید بگیره؟ تو چی میخوای؟ چند بار بهت بگم. راستی تمنا جون، تو با من کار خوبی نکردی ها. چی؟ راستش حسنا به من گفت که تو بارداری. این دروغه. منم همین فکر رو کردم. این چطور ممکنه آخه؟ اما آخه حسنا چه نیازی داره که به من دروغ بگه؟ من نمیدونم. اونو ولش کن. بهم بگو که چطور این بیلوتو میتونی ببخشی. حرف بخششو که اصلا نزن. من نمیخوام باهات هیچ نسبتی داشته باشم. با حرف تو که نسبتمون از بین نمیره. در ضمن اون علی مگه چی داره که من ندارم؟ من تو رو خیلی دوست دارم. تو تنها عشقمی. آها، وقتی انقدر منو دوست داری پس چرا همه داراییمو به خودم بر نمیگردونی؟ بگو چرا ساکت شدی الان که داشتی ادعای عاشق بودن میکردی؟ من همین کارو میکردم، اما مامان منو قسم داده. تو که میدونی من چقدر احساساتی و مهربونم، وگرنه همه داراییمو میدادم بهت. من صدقه تو رو نمیخوام. تو اصلا حرف حساب حالیت نمیشه. پس منم باید روشمو عوض کنم. میخوام ببینم چطوری با اذیت و آزار من میتونی آرامش داشته باشی. فکر کن که چی کار باید بکنی. حسنا شما اینجا؟ شما اینجا چی کار میکنی؟ من واسه کار اومده بودم، اما شما چرا انقدر آشفته این؟ ببینید آقا شهریار، اینا مامان منو بازداشت کردن. اینا اجازه ملاقاتم نمیدن. من نمیدونم چی کار کنم. فقط شما میتونین بهمون کمک کنید. یعنی چی؟ شما چی دارید میگید؟ پلیسا مامان شما رو بازداشت کردن؟ اما چرا؟ چت شده اینی؟ چرا به ایشون میگی؟ مگه چی کار میتونن بکنن؟ شما یه لحظه صبر کنین تا باشون حرف بزنم. چت شده اینی؟ تو چرا به اون این حرفو زدی؟ اون چی کار میتونه کنه؟ بهمون کمک نمیکنه. من نمیدونم حسنا. من باید مامانمو ببینم، اونم همین الان. به من اعتماد کن، همه چی درست میشه. حسنا شما میتونین همه رو ببینین. دارین راست میگی. اما اونا که قبول نکردن. اجازه نامه ازمون میخواستن. آره ولی الان قبول کردن. میتونید نایت خانم رو ملاقات کنید. ممنونم، خیلی ممنونم. حسنا من اینجا منتظر میمونم، شما میتونید برید. خیلی ممنون. خواهش میکنم.
چطوری دخترم؟ مامان شما چی کار کردی؟ شما به خاطر من ویکی رو کشتین؟ نه نکشتم اونو. من فقط رفته بودم باهاش حرف بزنم به من اعتماد کنه. خودتو کنترل کن انی. من شما رو از اینجا میارم بیرون. ما نمیذاریم اینجا بمونین. حسنا من خیلی در حقت بدی کردم. شاید دارم تاوان کارم رو پس میدم. لطفا منو ببخش. چرا اینطوری فکر میکنین عمه؟ شما هیچیتون نمیشه. حسنا یه قولی به من میدی لطفا؟ چه قولی؟ این قول رو که چه من بودم چه نبودم تو مواظب دخترم باش. عمه من بهتون قول میدم که مواظب انی باشم، ولی این قولم میدم که نمیذارم خیلی اینجا بمونید. مطمئن باشید. من در موردت خیلی اشتباه فکر میکردم حسنا. مامان من نمیتونم بدون شما. حسنا یه کاری کن لطفا، مامانم از اینجا بیار بیرون. آروم باش، من یه کاریش میکنم. عمه لطفا مواظب خودتون باشی. ما تنهاتون نمیذاریم. شما عمه رو دیدین؟ بله. الان حالش خوبه؟ چطور میتونه خوب باشه؟ من فقط میخواستم ازتون تشکر کنم. اگه شما نبودین نمیدونم چی میشد. این حرفا چیه میزنین؟ همین که تونستم بهتون کمک کنم خوبه. من که نمیفهمم این چه اتفاقی بود که افتاد. عمه من نمیتونه کسی رو به قتل برسونه. من میتونم درکتون کنم. من نمیدونم باید چی کار کنم. اگه جرم عمه ثابت بشه چی؟ آخه ما اون قدم پول نداریم که بتونیم وکیل بگیریم. لازم نیست شما به این چیزا فکر کنید. منظورتون چیه؟ منظورم اینه که اگه شما بخواین من میتونم بهتون کمک کنم. نه آقا شهریار، من از قبلم خیلی بهتون مدیونم. دیگه نمیخوام. حسنا من به شما لطفی نکردم. این اصلا کار منه. انی عزیز دلم لطفا صبور باش، تو که دختر شجاعی منی. صبور باش عزیزم. بس عزیز دلم. مامان من نمیتونم اینو تحمل کنم. شما به خاطر من اینجایی. من چطور میتونم قوی باشم؟ باشه درسته، گریه نکن عزیز دلم. قوی باش، همه چی درست میشه. دخترم برو خونه. تو نباید خیلی زیادی اینجا بمونی عزیز دلم. برو. نه مامان، من نمیتونم شما رو اینجا تنها بذارم. دخترم با اینطور گریه کردن هیچی نمیشه. حسنا گفت نه، اون یه راه حلی پیدا میکنه عزیزم. علی حتی گوشی اونو جواب نمیده مامان. حسنا چی کار میتونه بکنه؟ تو نگران نباش، همه چی درست میشه. لطفاً از اینجا برو. من گفتم که اینجا بودنت اصلا خوب نیست. حالا برو عزیزم. دیگه وقت ملاقاتم تموم شده. برو دخترم. آفرین. مراقب خودت باش عزیزم. مامان من نمیتونم اینو تحمل کنم. شما به خاطر من اینجایی. من چطور میتونم قوی باشم؟
من هیچ کاری نکردم. هیچ کاری نکردم. خدایا منو ببخش. من اونو نکشتم. اگه تو پول منو نیاوردی، من هم حرفمو به واقعیت تبدیل میکنم. بعدش تو اون مامانت چی کار میخواین کنی؟ صلاح تو به اینه که خیلی آروم و ساکت پولمو به هم بدی. این دختر خیلی خوبیه. اگه ممکنه بهش بگین، اگه میتونه منو ببخشه. شما منو گرفت خاله. اگه ممکنه قاتل منو. من نمیفهمم. اصلا لازم نیست چیزی رو بفهمین. وقتی دارم بهتون میگم حواسم به همه چی هست دیگه. در ضمن اگه بخواین من میتونم با جناب سرگرد حرف بزنم تا بفهمین اصل قضیه چی بوده. شما میتونین این کارو بکنی؟ خب میتونم که دارم ازتون میپرسم. پس لطفا یه کاری کنید باش حرف بزنید. باشه چشم. شهریار، ازتون یه چیزی بپرسم؟ آره حتما. هر وقت من برام یه مشکلی پیش میاد شما چطوری میرسین اونجا؟ شاید ستاره‌مون نزدیکه واسه همین. ولی ستاره من که سرگردونه. من یه لحظه. گاهی اوقات نور یک ستاره های دیگر رو هم روشن میکنه. منم همه تاریکی های زندگی تو رو روشن میکنم حسنا. الو علی، که اینطور موضوع اینه. تو حرفی رو که گفتم نفهمیدی نه؟ علی نمیخواد با تو هیچ رابطه‌ای داشته باشه. چرا اینقدر اذیتش میکنی؟ من با علی حرف خیلی مهمی دارم مینا. چه حرفی؟ نمیتونم بهت بگم. باشه نگو، ولی دیگه به علی هم زنگ نزن، فهمیدی؟ تو چرا نمیفهمی؟ من به خاطر خودم به علی زنگ نمیزنم. لطفاً بذار باش حرف بزنم. بس کن حسنا. حالا واسه به دست آوردن دل علی میخوای بازم نقش بازی کنی؟ علی با تو دیگه هیچ ارتباطی نداره. با من ارتباطی نداشته باشه خب، ولی بهش بگو که عمه تو دردسر بزرگی افتاده. عمه الان به علی خیلی نیاز داره. کدوم مینا؟ علی هر نسبتی که باهاش داشت و تموم کرد و تو از که تا حالا به فکر عمه‌شی؟ آها، از طریق خودت نتونستی، پس از طریق عمه میخوای این کارو کنی. چرا قبول نمی کنی که علی دیگه از زندگیت رفته بیرون؟ از این به بعدم هر اتفاقی که افتاد بهش زنگ نزن. الو؟ این حسنا در مورد عمه چی میخواست بگه؟ نکنه پیش اوناست؟ اصلا خدا کنه بره به جهنم. ولی اگه علی بفهمه چی؟ که من از گوشش زنگ زدم. نه، من باید تماسو از رو گوشش حذف کنم. آره، من باید علی رو از حسنا دور نگه دارم. حالا به بهونه این عمه علی پیش حسنا بر نگرده.
به به، بفرمایید بنشینید. متشکرم جناب سروان. ممنون که گذاشتید عممو ببینم. از من چرا تشکر میکنید؟ باید از آقای شهریار تشکر کنید. ما برای مجرما کاری نمی کنیم، مخصوصا عمه شما که قاتله. عمه من قاتل نیست. حسنا، جناب سروان ایشون یکم ناراحتن. شما بگین باید چی کار کنیم؟ شما که میدونین این پرونده باید به دادگاه بره. یه وکیل خوب بگیرین. گرچه آقا شهریارم پیشتونه و مشکلتون رو میتونه حل کنه. ما نمیتونیم واسه همه سند گرو بذاریم. خانم شما چرا نمیفهمین؟ عمه شما متهم به قتل و همه مدارک بر علیه اونه. بعد از خدا یه وکیل خوب میتونه اونو نجات بده. خب شما یه وکیل خوب معرفی کنید. بفرما. وکیل خوب کنارت نشسته. آقا شهریار کنارتونه و شما دنبال وکیل خوبین؟ خب دیگه خیلی ممنون از شما. خب آقا ساجد با اجازتون. با آقا سلطان سلام منو برسونید. چشم حتما. بریم حسنا. حسنا، جناب سروان چی گفت؟ میگن باید یه وکیل بگیریم. آخه این حسنا کجا میتونه رفته باشه؟ کجا باید دنبالش بگردم؟ یعنی کجاست؟ نکنه اون بلایی سرش اومده باشه. نه چرا دارم این فکر رو میکنم؟ اون هیچیش نشده. چی کار کنم؟ اون وکیل، آره اون میدونه که حسنا کجاست. حسنا همراه اون بود، ولی اون با حسنا چه ارتباطی داره؟ فقط خودش میتونه بگه. من باید ازش بپرسم. وکیل؟ ولی ما که کسی رو نمیشناسیم. اگه شما بخواین من میتونم تو این پرونده کمکتون کنم. شما کمکمون میکنین؟ مامانم نجات پیدا میکنین؟ چرا که نه، ما میتونیم یه وکیل خوب براش بگیریم. ولی ما که پروسش رو نمیدونیم. یه کاری کنین، شما با من بیاین. کجا؟ دفتر من. اونجا میشینیم با هم دیگه راجبش حرف میزنیم. حسنا یه کاری کن، تو با شهریار برو. پس تو چی؟ راستش من باید برم دفتر چون مرخصی نگرفتم. رسیدی خبر بده. باشه. ناراحت نباش. بریم. علی کجایی؟ برای کاری رفتم بیرون. بگو چی میخوای؟ کار شرکتی داشتی یا رفتی حسنا رو ببینی؟ تو که میدونی من چقدر نگران حسنام، ازش خبری ندارم. ولی خب این نگرانی تو به خاطر من که نیست. قبلا هم دلیل نگرانیت حسنا بود، الان هم دلیل نگرانیت همون آدمه. اون تو زندگیش به جز نگرانی چیز دیگه هم بهت داده؟ حسنا مسئولیتش با منه. منم نمیتونم اینطور تنهاش بذارم. اون تنها نیست علی. تو شاید فراموش کردی که اون با وکیل سر و سری داشت. اون حتی بهت نیازم نداره، اما نمیدونم چرا اینقدر پیگیرش هستی. جای تو اگه یه مرد دیگه بود خیلی وقت پیش طلاقش داده بود. بعدن حرف میزنی.
شما میدونین خندیدن چقدر فایده داره؟ فشار خونتون پایین میاد، سیستم ایمنی بدنتون قوی میشه و هر دردی داشته باشین از بین میره و از همه مهمتر عمرتون طولانی میشه. منظورتون از این حرفا چیه؟ منظورم اینه که کنار من لازم نیست که گریه بکنین. من گریه نمی کنم. فقط خیلی نگران عمه هستم. نمیفهمم که چطوری باید یه وکیل پیدا کنم. شما وکیل خوبی سراغ داری؟ چرا که نه؟ نصف فامیلای من همشون وکیلن. آره، فراموش کرده بودم. خب دیگه ناراحتی از صورتتون کنار بزنین، اصلا بهتون نمیاد. در ضمن اشکاتونم پاکش کنین. ببینین آقا شهریار، این موضوع خیلی جدیه، اینو به شوخی نگیرین. من بهتون گفتم که حتما یه کاریش میکنم. شما دیگه آروم باشین و نگرانی رو بذارین کنار. اما کی؟ شما نشنیدین جناب سروان چی گفت؟ پروندهشو به دادگاه میفرسته و ما حتی یه وکیلم نداریم. اگه وکیل خوبی نداشته باشیم این پرونده رو میبازیم. میدونید که همه مدارک علیه هم است. گفتم که یه راه حلی پیدا میکنیم. به چی فکر میکنین؟ هیچی، همینجوری رفتم تو فکر. بیا دفترمونم اونجاست. بقیه ی حرفا رو میریم داخل میزنیم. شما هم نگران نباشین. الو؟ چطوری تمنا؟ رافه، من خوبم، ولی تو چطور یاد من افتادی؟ این چه حرفیه میزنی؟ کسی رو یاد میکنن که فراموش شده باشه. آره، همون حرفا تو، همون طرز فکرت اصلا عوض نشدی. عوضم نمیشم. خب بگو چه کارا میکنی؟ کار خاصی نمیکنم. کجایی؟ خونه علی. آها، علی خونه است راستی؟ نه، رفته شرکت. پس میتونیم همو ببینیم؟ الان چی شده؟ خب وقتی دیدمت بهت میگم. باشه، ولی موضوع چیه؟ تمنا گفتم بهت میگم دیگه. اول تو بیا. باشه، ولی اما چی؟ باید از علی بپرسم. چرا؟ مگه بهت اجازه نمیده؟ درسته تو خونش داری زندگی میکنی ولی زنش که نیستی. رافع لطفا، من نمیخوام راجع به علی چیزی بشنوم. خیلی خوب بابا، ناراحت نشو حالا. اصلا هر کار دلت میخواد بکن، اما عصر باید همو ببینیم، باشه؟ بهت خبر میدم. باشه، منتظرتم. فعلا. بفرمایید، بشینین. شما چرا حرفمو نمیفهمین؟ من اینجا نیومدم که بشینم. لطفاً بهم بگین که پرونده عمه رو چطور پیش ببریم. حسنا، من میتونم درکتون بکنم ولی لازم نیست انقدر نگران باشین. چطوری نگران نباشم؟ شما حرف جناب سروانو نشنیدین؟ ها، اگه ما این پرونده رو ببازیم ممکنه واسه عمه حکم اعدام صادر بشه. من میدونم حسنا، بهت گفتم که ما نجاتش میدیم.
اما چطوری میتونیم نجاتش بدیم؟ حسنا با این نگرانی هیچی درست نمیشه. من که بهت گفتم حرف میزنیم و یه وکیل خوب براش پیدا میکنیم. تو این زمان کم کدوم وکیل خوب پرونده ما رو قبول میکنه؟ اگه پرونده رو ببازیم چی؟ من نمیتونم به کسی اعتماد کنم. شما میتونین به من اعتماد کنین. به من اعتماد کنین. من نمیذارم که ناامید بشین. من هر کاری در توانم باشه انجام میدم و نایت خانم آزادش میکنم. لطفاً آقا شهریار، یه کاری کنید. اگه عمه چیزیش بشه انی نمیتونه زنده بمونه. یتیمی یه دردی داره که هیچ کس بهتر از من نمیدونه و این غمو انی نمیتونه تحمل کنه. لطفاً یه کاری کنید. لطفاً آقا شهریار. خواهش میکنم حسنا، نگران نباش، من کنارتم. خب شما بشینین، من یه کار کوچیکی دارم. راستی یادم رفت، شما قهوه میخورین یا چایی؟ هیچ کدوم. نه نمیشه، باید یه چیزی بخورین. پس من یه چای میارم، خودم هم میخوام. شما نگران نباشین، میشینیم و با آرامش حرف میزنیم. باشه؟ حسنا آروم باش لطفا، من الان برمیگردم. الو علی، تو کجایی؟ توقع که نداری هر کاری میخوام بکنم بهت بگم. تو چرا با من اینجوری حرف میزنی؟ من اعصابم خورده، بعدم با هم حرف میزنی. علی این علی کجاست؟ نکنه رفته اون حسنا رو ببینه. نه اونو که نمیدونیم کجاست، اما بازم من باید حواسم به علی باشه. ولی رافعو چی کار کنم؟ اونم باید برم ببینم. پس یه کاری میکنم، زود میبینمش و برمیگردم. علی هم خبردار نمیشه. الو؟ کجا همو میبینی؟ این شد حرف حساب. در ضمن علی اجازه داد که منو ببینی؟ من واسه دیدن کسی به اجازه نیاز ندارم. تو بگو کجا بیام. باشه فعلا.
میبینیم علی که تمنا تا کی پیش تو میمونه. تو با دیدن من یه جوری ترسیدی انگار موقع دزدی مچتو گرفته باشم. چی میخوای بگی علی؟ تو داری از من میپرسی که چی میخوام بگم؟ حسنا، اگه میخواستی منو ول کنی و بری پس چه نیازی بود اونجوری فیلم بازی کنی؟ چی داری میگی علی؟ درست دارم میگم. اگه از کس دیگه خوشت میومد خب واضح به میگفتی. داری به من تهمت میزنی؟ اگه این تهمته پس بهم بگو که با این وکیل چه ارتباطی داری آن؟ همیشه پیش این وکیله ای؟ من دیوونم که انقدر نگرانت بودم. تو لازم نیست واسه من نگران باشی. آره، تو دیگه نیازی به من نداری. علی لطفاً دیگه شورشو در آوردی. چرا؟ چون واقعیت رو گفتم. بگو. واقعیت؟ علی تو حرف از واقعیت میزنی؟ تویی که تو زندگیم به جز فریب هیچی بهم ندادی؟ حرفا نپیچ جون. وقتی اینطوری فکر میکنی پس دفاع از خودم چه فایده‌ای داره؟ من گول این حرفاتو نمیخورم. تو چی فکر کردی؟ که هر کاری دلت خواست بکنی و من متوجه نشم؟ من هر کاری که بکنم دیگه نباید به تو ربطی داشته باشه. در ضمن راه ما دیگه جدا شده، پس چرا بازجویی میکنی؟ تو هنوزم همسر منی. همین. من کاملا حق دارم. حق؟ وقتی تو به من هیچ عشقی ندادی پس در برابر منم هیچ حقی نداری. بدون جواب دادن به سوالم نمیتونی از اینجا بری. پس جواب سوالمو بده و برو. ول کن دستم و دیگه بیشتر از این اذیتم نکن. ببین استاد، ما تو آرامش هم میتونیم بشینیم حرف بزنیم باشه؟ اگه دلم نخواد حرف بزنم چی؟ تا کی میخوای به این رفتارت ادامه بدی؟ بریم دوباره برگرد خونه. کدوم خونه علی؟ تو میدونی خونه چیه؟ خونه جاییه که توش آرامش باشه، عشق باشه، احترام باشه. اما تو اون خونه چی بهم دادی؟ فقط فریب، بی احترامی. من نمیخوام باهات ارتباط داشته باشم. اما هستم. چی شده علی؟ ها؟ چی شده که اینقدر بهم نیاز پیدا کردی؟ تمنا کجاست؟ بچه اون کجاست؟ من دیگه اصلا تو زندگیت هیچ جایی ندارم. واسه همین فریب دادن من و خودتو تمومش کن. خیلی زیبا شدی تمنا. مرسی. جدی میگم. میدونی امروز تو صورتت اون خوشحالی و درخشندگی رو میبینم که قبلا نبود. به خاطر یه دلیل خاصه. راستی شنیدم که زن علی خونش رو ترک کرده. اونی که بین من و علی بیاد یه روزم باید بره. گاهی اوقات به این عشقت نسبت به علی واقعا حسودی میشه. چطور میشه یه نفر رو اینقدر دوست داشت؟ تو چطور میتونی اینقدر عاشق علی باشی؟ جواب این سوالو شاید خودم هم نمیدونم، ولی اینقدر میدونم که من بدون علی نمیتونم زنده باشم. راستش علی خیلی خوششانسه. کاش یکی هم منو همینقدر دوست می‌داشت. چرا چی شده؟
با علی با دعوت شده؟ دعوا میگی یا چیز دیگه؟ ولی اونم مثل دخترای معمولی دیگه در اومد. هر کسی نمیتونه مثل تو خاص باشه تمنا. من هنوزم پشیمون اون روزیم که تو پیشنهاد ازدواج دادی و من قبول نکردم. حالا خیلی پشیمونم. رافع، من واقعا احساساتتو درک میکنم. خب دیگه این حسنا کجا رفت؟ بیچاره خیلی نگرانه. باید یه کاری براش بکنم. این علی هیچ وقت بهت وفا نمیکنه تمنا. اون قبلا هم تو رو فریب داده بود، الان هم داره وقت تو هدر میده. اینطوری نیست رافع. علی هیچ وقت منو فریب نداده. هرچی شد اون اشتباه من بود. بس کن تمنا. تا کی از علی دفاع میکنی؟ تا کی کنارش میمونی؟ رافع، تو چی میخوای بگی؟ لطفاً تمنا، من هنوزم فراموشت نکردم. لطفاً راضی شو. من بهت همه اون خوشحالی رو که میخوای میدم. رافع، من احساساتتو درک میکنم، اما تو زندگیم به جز علی نه کسی اومده و نه کسی میتونه بیاد. من اون زمان اشتباه کردم. شاید میخواستم از علی انتقام بگیرم، واسه همین به تو پیشنهاد دادم. ولی من امروز فهمیدم که مقصد من فقط علیه. آره، همیشه مدیونت هستم. اگه اون روز تو نمیگفتی که پیش علی برم، پس نمیدونم من چی کار میکردم. نمیدونم آیندم چی میشد. واسه همین من همیشه مدیونت خواهم بود. تمنا، اونی که خیلی قبولش داری ببینش، اون هنوزم داره فریبت میده. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा